الان که این اتفاق افتاد، نه جناح‌های نه فقط افراطی بلکه میانه روی اسرائیلی هم دیگه نمیتونن به این سادگی صحبت از صلح با اعراب بکنن و از اون طرف هم افراطی‌های اعراب و دنیای اسلام هم مطمئناً اتفاقاتی که در غزه بیفته جوی رو میسازن که شروع هم کردن الان که اونها هم دولتاشون جرئت نکنن. 4 تا جنگ با عربا کرده. اون موقعی که تازه تشکیل شده بود در آن واحد با مثلا 4 کشور عربی از جمله مصر، سوریه، لیبی، بله جنگیده. 1956 جنگیده، 67 جنگیده، 73 جنگیده و در هم پیروز شده. لالا 73 یه جوری در واقع پات شدن، دیوز شد، به صلح فوری رسید. چون اسرائیل اگر امریکا پشتش نیسته خب به ایران مثلا نمیتونه حمله کنه. احتمال داره این جنگ شاهد پهپادهای ایرانی در چند روز آینده باشیم و قصدشون این بوده که به اسرائیل ضربه بزنن و بعد هم به قول خودشون هیمنه امنیتی نظامی اسرائیل رو بشکنن و از این به بعد هم با بودن موشک‌ها و کلک‌هایی که دادن و همینطور کارگاه هستن میخوان دایر کنن و پهپادهای رادارگریز توازن نظامی رو هم تا حدی به هم بزنن. این به اصطلاح تکنولوژی استلت بودن رو استفاده کردن از قراره و اینا میتونه حتی بره تا بالا سر مرکز اتمی اسرائیل دیمونا و دیدیم هم چند وقت پیش یک تستی کردن 20 دقیقه طول کشید. اسرائیلی‌ها فهمیدن یه پهپاد بالای از لبنان اومده بالا سر مرکز اتمیشونه.